بعد از اینکه تو ویدیوهای قبلی طرز صحیح قرار گرفتن پاها و دستامون روی موتور تریال رو یاد گرفتیم، امروز تو این ویدیو نوبت به این میرسه تا نحوه ایستادن صحیح بر روی موتور تریال و قرارگیری حالت کلی بدن از قبیل زانوها و آرنجا رو براتون توضیح بدم. البته همونطور که گفتم این آموزش کاملا پایه و اولیه است و با پیشرفت سطح موتور سواری هنرآموز در شرایط مختلف در آینده این نحوه ایستادن میتونه تغییر کنه. سلام، من کوروش قربانی هستم از آکادمی موتورسواری کوروش. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو، خوشحالم میکنین اگه همین الان این ویدیو رو لایک کنین، کانال یوتیوب ما رو هم سابسکرایب کنین، اون زنگوله بغلش هم بزنین تا از این به بعد هر ویدیوی جدیدی که ساخته میشه از اون مطلع بشین تا بتونین از ویدیوها و تجربیات آموزشی این آکادمی استفاده کنین. در روندن موتور تریال در حالت عادی و بدون چالش خاص، آرنجا و زانوها هیچ وقت نباید خیلی خم باشن، خصوصا زانوها، چون فشار زیادی رو روی اونها ایجاد میشه و باعث میشه که خیلی سریع خسته بشن. به همون اندازه هیچ وقت مفصل زانو و آرنجتون نباید تمام تایم سواری تا انتها باز باشه، چون وقتی تا انتها باز باشه و مفصل‌ها کار نکنن در طولانی مدت باعث آسیب دیدگی میشه و کنترل بر روی موتور هم تا حدودی کمتر میشه. ببینین برای نحوه صحیح قرار گرفتن روی موتور به این صورته که نه به این حالت خودتون رو جمع میکنین زانو آرنجتون رو، نه به این حالت تا آخر باز، از حالت تا انتها باز کمی جمع‌تر، به همین راحتی که دارین میبینین. دیگه به این حالت نرسونین که زانو و آرنجتون خسته شه به خاطر فشار بیشتری که قرار میگیره. این حالت هم نباشین که بهش آسیبی برسه. در همین حد یه کمی به همین شکل به راحتی. فعلا در مرحله اول در این حد بدونی که در انجام تمرین‌های مقدماتی مثل دور زدن بر روی سطح صاف، زانوها و آرنجاتون رو خیلی خم نکنین. از حالت انتهایی باز بودن آرنجا یا زانوها کمی، فقط کمی جمع‌تر. بعدا به مرور زمان و با پیشرفت سطح سواریتون خودتون متوجه میشین که چه زمانی به چه مدت و چه مقدار زاویه زانو و آرنجتون رو روی موتور تنظیم کنین، چون به طور کلی نمیشه قانون خاصی برای حالت قرار گرفتن بر روی موتور وضع کرد و بگیم که مثلا همه جا رو به عقب باشین یا رو به جلو باشین و تمام مدت سواری این حالت متفاوته و شرایط عوض میشه. فشارهای کوچیک و جزئی باید با حرکت مفصل مچ پا و مچ دست که قبلا راجبش تو ویدیوی قبلی صحبت کردیم رد بشه. دقیقاً حالتی که شبیه کار کردن کمک فنر تو موتورهای تریال داریم. حالا کمک فنرها تو موتور تریال به چه صورت عمل میکنن؟ کارکردشون به این صورته که بازی و حرکت بخش ابتدایی اونا بسیار نرمه و فشارهای جزئی رو رد میکنه و هرچی به سمت انتهای کمک فنر نزدیک میشیم، کمک مقاومت بیشتری میکنه و سخت‌تر بازی میکنه تا فشارهای زیاد رو بتونه تحمل کنه. در مورد موقعیت بدن ما روی موتور هم دقیقاً باید به همین صورت باشه. مچ دست و مچ پای ما شبیه قسمت اولیه کمک فنر موتور عمل میکنه و فشارهای اولیه رو پوشش میده. مفاصل بزرگتر مثل زانو و آرنج نقش قسمت انتهای کمک رو بازی میکنه که باید فشارهای زیاد رو تحمل کنن. پس به خاطر داشته باشین که تو حالت عادی نیازی به استفاده غیر متعارف از مفصل زانو و آرنج نیست. الکی اونا رو خسته نکنین و مستهلکشون نکنین، چون برای کارهای سخت‌تر بهشون نیاز دارین. خب در مورد توضیحی که راجع به شباهت بازی کمک فنر تو موتور و مفاصل مچ و دست و آرنج و زانو دادم، روی کمک بهتون توضیح میدم تا مطلب رو بیشتر درک کنین. این قسمت از کمک جاییه که بازی کمک رو ما داریم. حدوداً تا این قسمتش میشه بازی اولیه. از اینجا به بعد میشه قسمتی که کمک سفت‌تر میشه. حالا به چه صورت؟ اگر ببینین تو فشارهای کوچیک ما خیلی نرم این مقدار بازی رو داریم. ببینین؟ خب این برای اون ضربات و فشارهاییه که به موتور وارد میشه که کمه و کمک به این صورت راحت بازی میکنه. توی کمک عقب موتور هم ما همین حالت رو داریم. حالا از این قسمت توی کمک جلو و حالا کمک عقب هم به همین صورت میل کمک داره مثل همین، حالا اون یه دونه این بود. از این قسمت به بعد جاییه که اگر ما اینجا با فشار اولیه خیلی راحت بازی میکنه موتور کمکش، از این قسمت وسط به بعدش ببینیم فشار بیشتری رو ما لازم داریم
و حالا هرچی از این قسمت بالاتر میایم فشاری که نیاز داریم بهش وارد کنیم تصاعدی میشه. حالا توی بدن ما هم به همین صورته، مفصل مچ و مچ دست و مچ پا حکم این قسمت اولیه کمک داره. آرنج و زانو میشه از اینجا به بالا. پس توی اون ضربات و فشار اولیه شما فشارها رو با مچ دست و مچ پاتون رد میکنین. توی فشارها و ضربه های بیشتر دیگه بازی این دوتا مفصل مچ دست و مچ پا کفایت نمیکنه و دیگه ما باید از مفصل آرنج و زانومون استفاده کنیم. به طور کلی در حالت عادی وسط موتور قرار بگیرین، نه خیلی جلو نه خیلی عقب. در زمان ترمزگیری برای توقف کردن و یا شروع حرکت این مطلب رو در نظر بگیرین که هنگام ترمزگیری نسبت به سرعتی که دارین باید کمی خودتون رو به عقب موتور بکشین و هنگام شروع حرکت با توجه به مقدار شتاب اولیه باید کمی رو به جلوی موتور متمایل بشین. هرچی این سرعت تو زمان ایستادن و یا شروع حرکت بیشتر بشه، طبیعتاً عقب کشیدن خودتون موقع توقف و یا رو به جلو رفتنتون موقع شروع حرکت باید بیشتر بشه. خب حالا میخوام براتون توضیح بدم که حالتهای مختلف برای توقف یا برای شروع حرکت تو 3 تا بازه مختلف، سرعت کم، هم ایستادن هم حرکت کردن، سرعت معمولی هم ایستادن هم حرکت کردن و سرعت زیاد هم توقفش هم حرکتش، ببینین که چه حالتهایی واسه ما پیش میاد و باید به چه صورتی روی موتور قرار بگیریم. اولین حالت سرعت بسیار کم، هم توقف کردن هم حرکت کردن. سرعت کم نیاز به هیچ تغییر خاصی توی حالت بدن نیست، ترمزگیری انجام میشه. موقع حرکتش هم باز نیاز به تغییر خاصی نیست، حرکت انجام میشه. سرعت کمی بیشتر، یه ذره میایم رو به عقب، ترمزگیری انجام میشه. میخوایم حرکت کنیم یکم رو به جلو، سرعت گیری. برای توقف با سرعت بالا، حرکت با سرعت زیاد. خب یه مطلبی که خیلی مهمه توی توقف با سرعت بالا که باید به خاطرتون بسپارین، حالا الان برای آموزش ابتدایی خیلی لازم نیست، خیلی اهمیتی نداره، ولی گوشه ذهنتون داشته باشین شاید یه موقعی به کارتون اومد. اینی که توی توقف، هنگام توقف با سرعت بالا وسط موتور قرار نگیرید. به این دلیل که اگر فشار روی ترمز عقب، که خب حالا طبیعیه تا آخر ما فشار میاریم تا عقب قفل میشه، زمانی که فشار زیادی رو ترمز جلو میاریم گاهن ممکنه که از جلوی موتور بخوایم پرچیم. اگر وسط موتور باشین خیلی راحت ترین اتفاق میفته، از جلوی موتور پرت میشین. کمی متمایل باشین یا به راست یا به چپ. این کمک میکنه که اگر ترمز جلو رو با فشار زیادی گرفتین و عقب موتور خواست بیاد بالا، عقب موتور متمایل بشه و به یه طرف دیگه بیفته یا راحت تر بتونین از دست موتور فرار کنین. تو ویدیوهای بعدی که در زمینه چطور زمین خوردن یا چطور نگه داشتن موتور میسازم اینا رو به صورت کامل توضیح میدم. فقط الان تا گوشه ذهنتون باشه موقع ترمزگیری با سرعت بالا کمی موقعی که خودتون میکشین عقب یه ذره یا به راست یا به چپ بسته به نوع استایل بدنتون به یکی از این دو سمت کمی، نه خیلی زیاد، متمایل بشین که اگر عقب موتور اومد بالا به راست یا به چپ بیفته، مستقیم پرتتون نکنه. حالا بهتون توضیح میدم که اون مطلبی که راجع به توقف، ترمزگیری با سرعت زیاد که اگر وسط موتور باشین چه اتفاقی میفته و چرا باید یه ذره متمایل به راست یا چپ باشین و توی 2-3 تا شات که میام بهتون نشون میدم، خودتون بیشتر متوجه میشین که چرا نباید وسط موتور باشین و چرا باید کمی متمایل باشین. خب توقف با سرعت بالا و متمایل شدن به راست یا چپ. خب همونطور که بهتون توضیح دادم تمام فشار رو به ترمز جلو آوردم، تو کوتاه‌ترین مسافت ممکنه توقف کردم، ولی به دلیل اینکه خودم رو دادم به سمت چپ و موتور رو دادم به سمت راست
اتفاقی نمیفته، خطری ما رو تهدید نمیکنه. حالا با سرعت بیشتر و ترمز خیلی محکمتر و با سرعت خیلی بیشتر نهایتا این خیلی چرخ عقب بالاتر از این حالت می اومد و بیشتر به سمت راست پرتاب می شد، ولی شما رو از جلوی موتور پرت نمی کرد. در صورتی که همین حالت با مقدار بسیار کمتری وقتی شما وسط موتور قرار بگیرید و ترمز کنین، به دلیل اینکه موتور به محض اینکه بیاد بالا و پشت شما برخورد کنه شما راه گریزی ازش ندارین، با جلو پرتاب میشین و آسیب میبینین. پس اینو یادتون باشه. حالا بدن من به این سمته، من اصولا خودمو به سمت چپ میگیرم، موتور رو به سمت راست میدم. خیلیا برعکس، بدنشون رو به سمت راست میدن، موتور رو میارن سمت چپ. ولی این یه راه خیلی معمولیه تو دنیا که موقعی که میخواین با سرعت بسیار بالا توقف کنین، آسیب نبینین، از جلوی موتور پرت نشین و خطر کمتری شما رو تهدید کنه. حالا دلیل این توضیحات چیه؟ اگه به این نکات توجه نشه باعث میشه در هنگام توقف با سرعت بالا از جلوی موتور پرت شین، یا در زمان شروع حرکت با سرعت بالا از موتور جا بمونین و جلوی موتور بالا بیاد و به اصطلاح یه چرخ بشه موتور و باعث شه که زمین بخورین. نکته بعدی که در زمان آموزش مقدماتی حالت ایستادن بر روی موتور باید رعایت کنین این مطلبه که برای شروع باید بتونین نقطه ثقل و همون نقطه بالانس بین خودتون و موتور رو پیدا کنین و بتونین اون رو تحت کنترل خودتون در بیارین، به این صورت که هر وقت نیاز بود فشار وزنتون رو به همون نقطه‌ای که مد نظرتون هست روی موتور منتقل کنین. برای شروع با این 2 تا تمرینی که بهتون میگم میتونین نحوه تسلط و ایستادنتون روی موتور رو بهتر کنین. خب تمریناتی که برای پیدا کردن مرکز ثقل ما نیاز داریم چند تا هستن. اولین و ساده ترینش اینه که شما بتونین در حین حرکت یه دستتون رو بردارین، یه دستتون رو از فرمون جدا کنین. حالا دست راست که گازه، دست چپ آزاده اصولا دیگه. این اولین تمرین. دومین تمرین اینه که بتونین وزن پاتون رو بردارین. حالا در مواردی پای راست، پای چپ. بقیه اینا با خلاقیت خودتون، چه دست چپ باشه، چه پای راست باشه، چه اصلا با جفت اینا باشه. و اینی که توی مواردی میتونین از این حالت استفاده کنین که بر فرض مثال دست چپتون رو ول میکنین و با موتور دور میزنین. ولی بیسیک ترین و مفیدترین حالت برای پیدا کردن بهترین حالت بدن روی موتور این تمرینه که با دست و پاتون به صورت یکسان روی موتور فشار وارد کنین. به این صورت. این باعث میشه که بتونین بدنتون در جای درست قرار بدین، چون اگر جاتون درست نباشه این فشار باعث میشه که تعادل شما به هم بخوره و نتونین موتور رو خوب کنترل کنین. خب آخرین نزدیک بود بخورم زمین. آخرین تمرینی که برای این نقطه ثقل هست که دیگه تمرین به نوعی میشه این که خودتون رو امتحان کنین که ببینید همه این توضیحاتی که ما امروز بهتون دادیم و در مورد نحوه وایسادن رو موتور پیدا کردین یا نه. این تمرینی که الان بهتون میگم که در حین حرکت دستاتون رو همزمان از فرمون باید ول کنین و بتونین فقط وقتی که پاتون رو جا رکابیه بدون روی جا پاییه بدون دستاتون به مسیرتون ادامه بدین. البته این موتور زین و باک نداره که با زانوهاتون بتونین بگیرین. میتونین کمی از پاهاتون استفاده کنین، به شاسی فشار بیارین بابت کنترل موتور. ولی اگر موتور تریال نیست نباید با زانوهاتون باک و زین رو بگیرین، فقط کمی با فشار مچ پاتون به شاسی باید بالانس موتور رو بتونین نگه دارین نیفتم و اینکه به مسیرتون ادامه بدین. تکرار میکنم این تمرین برای کسی که داره به صورت اولیه الان اینو شروع میکنه مناسب نیست، بسیار خطرناکه.
مطلب بعدی این که اونایی که فکر میکنن به اون حد رسیدن که این تمرین رو انجام بدن در نظر داشته باشن که با دنده های سبک این کار رو انجام ندن. توی تریال با دنده 2 یا 3، به دلیل اینکه دنده های سبکتر ممکنه که به دلیل اینکه شما دستتون رو گاز و موتور گاز نمیخوره، با توجه به اینکه توی سطح صافی دارین این کار رو انجام میدین، ممکنه به دلیل دور پایین موتور تریال یه دفعه یهو موتور خاموش شه و شما از جلوی موتور پرت میافتین، با این ضربه بدی به شما میزنه. پس یادتون باشه دنده 2 یا دنده 3 مبتدی‌ها انجام ندن. اونایی که فکر میکنن یاد گرفتن این کارو بکنن بدون دست، بدون فشار زانو به زین و باک. این هم از امروز. تمریناتون رو خوب انجام بدین، ویدیوتون واسه ما بفرستین. این تمرین رو باعث افزایش آگاهی شما در مورد پیدا کردن نقطه تعادل مورد نظرتون بین خودتون و موتورتون میشه. نکته مهم این که اگه میخواین با موتور دیگه‌ای بجز تریال تمرین رها کردن فرمون رو تست کنین، این مطلب رو حتما در نظر بگیرین که برای اینکه دقیقاً همون حس موتور تریال رو بتونین با موتور دیگه هم تجربه کنین، نباید از زانوهاتون برای نگه داشتن موتور استفاده کنین، چون تو تریال به دلیل نبودن زین شما این امکانو ندارین که بتونین با زانوهاتون موتور رو بین پاهاتون بگیرین و این کمی تمرین رو سخت‌تر میکنه. مطلب آخر این که در هنگام تمرینات مقدماتی تریال اگر احساس خستگی بسیار زیادی مثلا در ناحیه پا داشتین و یا در دستاتون اون خستگی به این اندازه نبود و یا بالعکس، نشونه اینه که نتونستین اون نقطه تعادل لازم رو بین بدنتون و موتور ایجاد کنین و فشار بین دست و پاتون تقسیم نشده. البته این در صورتیه که یه حداقل آمادگی بدنی رو داشته باشین و مشکل خاصی از لحاظ ضعف عضلانی توی دست‌ها و یا پاهاتون نداشته باشین. این کل مباحثی بود که در مورد آموزش مقدماتی نحوه استقرارتون بر روی موتور تریال لازم بود که بدونین. مطالب بیشتری هم برای گفتن هست تو این موضوع که به سمت بعد تخصصی این قضیه میره که تو این بحث و تو این ویدیو از لحاظ زمانبندی نمی‌گنجه. شما میتونید ویدیوهای تمرینای خودتون رو درباره این بحث آموزش ما برای ما بفرستین و یا سوالاتون رو در مورد این آموزش زیر همین پست کامنت کنین. ما هم تو اولین فرصت سعی میکنیم به اونا پاسخ بدیم و اگر دیدیم سوالی یا مشکلی زیاد تکرار شده بود، همون ویدیوی شما رو به اشتراک میذاریم و راجبش بحث میکنیم، صحبت میکنیم، رفع ایراد میکنیم تا همه علاقه‌مندای به این رشته بتونن از اون مطالب استفاده کنن. در پایان ممنون که به تماشای این ویدیو نشستین. فراموش نکنین که تمامی این آموزش‌ها به صورت رایگان در اختیار شما قرار میگیره و حمایت شما از ویدیوهای ما باعث دلگرمی ما و بیشتر شدن انگیزمون برای ساخت این ویدیوهای آموزشی میشه. پس ممنون میشم اگر این ویدیوها رو لایک کنین و با دوستای علاقه‌مندتون به موتور سواری به اشتراک بذارین. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.